السلام علیکم و رحمت الله. دو جهت دارد، دو جنبه دارد این اظهار نظری که صادر شده است از یک شخصیت روحانی مسیحی درباره اسلام با 1,5 میلیارد انسان متدین به اسلام و با میلیونها کتاب نوشته شده درباره اسلام. از دو جنبه این مسئله قابل توجه است. جنبه اول که بیشتر هم به اون توجه شده امروز در دنیای اسلام در این چند روز، مسئله تهمتی است که به اسلام متوجه شده است که این ایراد این تهمت ظلم به اسلام و بی‌انصافی درباره اسلام است. اسلام را متهم کردن به این که از عقلانیت جداست و نسبت به عقل بی‌اعتناست همینقدر ظالمانه است که انکار یک امر بدیهی، انکار منافع خورشید، انکار نور خورشید. در کدام کتاب آسمانی این همه مخاطبان امر شده اند به تفکر، به تعقل، لعلکم تتفکرون، لعلکم تعقلون، به تدبر در آیات تکوینی الهی؟ در کدام کتاب آسمانی در اولین خطاب به علم، به قلم، به تعلیم توجه شده است و اهمیت داده شده است؟ و امروز اگر دنیای غرب در کار علم و پیشرفت علمی موفقیتی دارد، کدام مورخ و مطلع با انصافی است که تصدیق نکند که این رو از دنیای اسلام گرفته است؟ قرون وسطی که قرون تاریکی و ظلمت و سیاهی دنیای غرب و اروپا بود، دوران شکوفایی علم و تعقل و اندیشه و فلسفه و ابن سیناها و فارابیها و اینها در دنیای اسلام است. مسئله جهاد اسلام را هم نفهمیدن و بد معرفی کردن، این هم یک بی‌انصافی دیگر است. جهاد اسلام برای تحمیل عقیده نیست، برای مبارزه با کسانی است که انسانها را به بردگی میکشند. جهاد اسلام جنگ با ملتها نیست، جنگ با قدرت‌های ستمگر و ظالم است. السلام علیکم و رحمت الله. حالا آمریکایی ها مثل همیشه دهانشون رو باز میکنن، چشمشون رو میبندن، هرچی به دهنشون میاد میگن. دنیا با غنیسازی ایران مخالفه. نه، شمایید که دنیا رو نمیشناسید، دنیا رو نمیبینید. دنیا، ملت‌های دنیا که هیچ، حتی دولت‌های دنیا که نشانه او بیش از 100 کشور غیر متحد، حدود 50 کشور اسلامی است که در کنفرانس اسلامی و در جنبش عدم تعهد گرد آمدن و چند مجموعه دیگه که اکثریت قاطع کشورهای دنیا هستند، همه طرفدار اینن که انرژی هسته‌ای از انحصار چند قدرت
مدعی و طلبگار جهانی بیاد بیرون و ملت ایران رو برای اینکه در این راه شجاعانه ایستاده از ته دل تحسین و تشویق میکنم. السلام علیکم و رحمت الله. خب حالا ما رو تهدید میکنن به تحریم. این ملت مگر تحریم رو تجربه نکرده؟ ما در فضای همین تحریم بوده است که به این پیشرفت‌های علمی و فناوری رسیدیم. میگن تحریمتون میکنیم، مگر تا حالا تحریم نکرده بودن؟ تحریم ایران از سوی آمریکا و بعضی از متحدانش حتی به شکل قانون هم در آمد، ابلاغ هم شد، اندازه هم معین کردند که بیش از این مقداری مبلغ مختصری هیچ کس حق نداره با ایران همکاری تجاری و مالی و سرمایه‌گذاری کنه. یک ملت وقتی بیدار شد، وقتی قدرت خود را شناخت و کشف کرد، این چیزها نمیتوانه او رو متوقف کنه. گناه ملت ایران از نظر قدرتمندان این است که این طلسم رو شکسته است، ایستاده است و توانسته است بایستد و نه فقط بایستد بلکه توانسته است در عین ایستادگی روز به روز خودش رو قوی‌تر کنه. این حقیقت قضیه است در مورد ملت ایران. بعد از این هم همین خواهد بود. ملت ایران خواهد ایستاد، خود را بیشتر تقویت خواهد کرد، هم از لحاظ معنوی، هم از لحاظ مادی، هم از لحاظ بنیه اقتصادی، هم از لحاظ توانایی‌های نظامی و دفاعی و هم از لحاظ اخلاق و فضیلت انسانی. روز به روز باید ما بیشتر خودمون رو بسازیم و بیشتر ثابت کنیم که خدای متعال انسان را قوی، آزاد، صاحب اختیار، صاحب عزم و اراده آفریده است و وعده الهی راست است و نترسی از دشمن. شرط موفقیت این است که از دشمن نترسی، و الا ترس بلای جان و موریانه بنای عزم انسانی است. شما ببینید الان همه کارشون این است که بترسانند. این رژیم جعلی دروغین اشغالگر صهیونیست اعتراف کرد به این که بمب اتم داره فقط برای این که بترسانه. البته خاطرش هم جمعه که متنفذین شورای امنیت سازمان ملل که هر گوشه دنیا از آفریقا، سومالی، میانمار، هر جا یه اتفاق کوچکی بیفته فوراً احساس خطر میکنن برای امنیت ملی و به بند هفته فلان تمسک میکنن. اینجا چشماشون میبندن، به اینم خاطر جمعه. این برای ترسوندن کشورهای اسلامی، برای ترسوندن ایران اسلامی، برای ترسوندن منطقه خاورمیانه بود. ترسوندن ابزار قدرت‌های زورگوست. این ابزار رو کند کنید. السلام علیکم و رحمت الله. من گفتم تأکید میکنم بر این معنا و با یقین این را عرض میکنم که جوان امروز، جوان نسل سوم، در آمادگی خود و شجاعت خود و غیرت خود برای دفاع از هویت دینی و انقلابی خود از جوان نسل اول که در دوره جنگ تحمیلی و دفاع مقدس حضور داشت، جوان امروز از او هیچ کمتر نیست، شاید هم جلوتره.